many times must I kill you? You can never truly finish me, Liu Kang. شنگ سونگ جادوگر جاودان و شیطان صفت مورتال کامبت با قدرت‌های بیکرانش هزاران ساله که در دنیای مورتال کامبت به دنبال قدرت مطلق میگرده، از تغییر شکل دادناش تا دزدیدن روح حریفاش. هر کاری از شنگ سونگ برمیاد. Your soul is mine. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر شنگ سونگ از فرانچایز مورتال کامبت. تو بازی مورتال کامبت ورسس دی سی یونیورس جوکر یه حرکت تموم کننده یا همون فینیشر داره که توش یه تفنگ بیرون میاره و ماشه رو میکشه، ولی اون تفنگ فیک و بی خطره. بعدش بلافاصله یه تفنگ واقعی بیرون میاره و به حریفش شلیک میکنه، اما دوربین از حریف دور میشه تا ما بلایی که سر حریف میاد رو نبینیم. جالب اینجاست که تو بازی مورتال کامبت 9 شنگ سونگ یه فیتالیتی داره که توش به یه دلغک تبدیل میشه و دقیقاً همون فیتالیتی جوکر رو اجرا میکنه، فقط این بار به صورت سانسور نشده. این واضحاً اشاره به فیتالیتی جوکر تو بازی مورتال کامبت ورسس دی سی یونیورس. جالبه که بدونین بازیگر شنگ سونگ تو بازی مورتال کامبت 2 یعنی فیلیپ آن یه پزشک واقعیه. اون همچنان مشغول طبابته و تو شیکاگوی آمریکا مطب داره. تو بازی مورتال کامبت متالوجی ساب زیرو اگه بتونین با آخرین مرحله بازی برسین و بازی رو تموم کنین، یه کاتسین سینمایی میبینین. تو اون کاتسین به ساب زیرو توسط استاد بزرگش گفته میشه که کار و مهارتاش نظر یکی دیگه از جادوگرا رو جلب کرده و بعدش ساب زیرو با شنگ سونگ روبرو میشه. این همون لحظه‌ایه که ساب زیرو دعوتنامه‌ای از شنگ سونگ برای شرکت در تورنمنت مورتال کامبت دریافت میکنه. کاریهیرویوکی تاگاوا نقش شنگ سونگ رو در فیلم مورتال کامبت 1995 بازی کرده. اون نقش یه جادوگر رو به طرز فوق‌العاده‌ای بازی کرد، تا حدی خوب که وقتی فصل دوم مورتال کامبت لگسی معرفی شد، همه می‌خواستن تاگاوا دوباره نقش شنگ سونگ رو بازی کنه و در کمال تعجب همین اتفاقم افتاد. شنگ سونگ تو مورتال کامبت لگسی برخلاف مورتال کامبت 1995 مو نداشت و خیلی‌ها معتقد بودن بهتر بود یه کلاهکیس براش می‌ذاشتن. شنگ سونگ برای اولین بار در کامیک و بازی مورتال کامبت محصول سال 1992 ظاهر شد. داستان شنگ سونگ در سری مورتال کامبت اینطور شروع میشه. اون یه جادوگر بود که توسط خدایانش نفرین شده بود تا روح بدزده، وگرنه خیلی زود پیر میشد و میمرد. با این حال اون فهمید که دزدیدن روح بهش اجازه میده که دانش و قدرت مبارزه‌ای قربانی‌هاش رو جذب کنه. بعد از شرکت و در نهایت قهرمان شدن در اولین تورنمنت مورتال کامبت، اون هماهنگ کننده تورنمنت شد و به قلمروی دیگه یعنی آوتورد کمک کرد تا در 9 تورنمنت متوالی مورتال کامبت پیروز بشه، با این هدف که در تورنمنت هم به امپراتور ظالم آوتورد یعنی شاوکان کمک کنه تا 10مین پیروزی متوالیش رو به دست بیاره و طبق قانون قلمروی زمین رو از آن خودش کنه. با این حال شنگ سونگ و شاگرد و قهرمانش یعنی گورو توسط راهب شاولین یعنی لوکانگ شکست خوردن. وقتی انیمالیتی ها برای اولین بار معرفی شدن، هر شخصیت به یه حیوان خاص تبدیل می شد. انیمالیتی شنگ سونگ هم یه مار کبرا بود. بسیاری از شخصیت ها انیمالیتی هایی داشتن که بیشتر شبیه شوخی بودن، مثل تبدیل شدن اسکورپین به یه پنگوئن. اما به هر حال نکته جالب درباره انیمالیتی شنگ سونگ اینه که کبرا انیمالیتی رسمیشه. وقتی کوانچی و شنگ سونگ در ابتدای بازی مورتال کامبت دیسپشن با ریدن میجنگن، شنگ سونگ یه کبرای غول پیکر آتشین میسازه تا کار ریدن رو تموم کنه، خیلی شبیه به انیمالیتیش. همچنین تو بازی مورتال کامبت 9 اگه به لباس اصلیش نگاه کنین، طرح‌های زیادی از مار کبرا رو لباسش دیده میشه. تو سریال مورتال کامبت دیفندرز آف دی رلم در قسمت 4 صحنه پایانی فیلم اول مورتال کامبت بازسازی شده، یعنی همون جایی که لوکانگ با شنگ سونگ می‌جنگید و در نهایت اونو مثل استیج فیتالیتی های مورتال کامبت به پایین پرتاب می‌کرد و شنگ سونگ به نیزه هایی که از زمین بیرون میزد برخورد می‌کرد. اما از اون جایی که مورتال کامبت دیفندرز آف دی رلم یک کارتون مناسب کودکان بود، تیغه ها رو حذف کردن و در نتیجه شنگ سونگ هم به اون تیغه ها برخورد نمی‌کرد، گرچه بدنش مثل فیلم تحلیل می‌رفت و لوکانگ هم عبارت فلاولس ویکتوری یا پیروزی بی عیب و نقص رو میگفت. حرکات ویژه شنگ سونگ، مثلا اون قابلیتی که به هر کی دلش بخواد تبدیل میشه، از اون حرکت‌های معروف و خاصشه که از همون شماره‌های اولیه سری مورتال کامبت وجود داشته. متاسفانه تو مورتال کامبت آرماگدن بهش اجازه ندادن که به هر کی دلش میخواد تبدیل بشه. دلیلش احتمالاً این بوده که فضای بازی خیلی شلوغ شده بوده و سازنده‌ها سعی می‌کردن هر چی که میتونن تو بازی جا بدن. اما با این حال تو ابتدای مورتال کامبت آرماگدن می‌بینیم که شنگ سونگ داره از این قابلیت خودش استفاده می‌کنه.
توی اولین بازی مورتال کامبت شنگ سونگ یه شمشیر به کمرش بسته اما هیچ استفاده ای ازش نمیکنه. ظاهرا شنگ سونگ اولش یه فیتالیتی داشته که تو شمشیرش رو در می آورده و سر حریفش رو میبریده. حتی انیمیشن هایی هم از این صحنه توی بازی پیدا شده اما دلیل حذف شدنش زیاد مشخص نیست، چرا که در مقایسه با فیتالیتی های دیگه مورتال کامبت 1 خیلی هم خشونت آمیز نیست. به احتمال زیاد محدودیت حافظه توی بازی مورتال کامبت 1 مشکل اصلی بوده. اون یه انیمیشن خنده استفاده نشده هم داره که قرار بود بعد از بردن مبارزه به عنوان ژست پیروزی ازش استفاده کنه. این خنده های شنگ سونگ رو فقط توی نسخه پلی استیشن 1 و سگا ساترن مورتال کامبت 2 میتونین ببینین. تو سریال مورتال کامبت کانکوست اپیزودی وجود داره که تو شنگ سونگ با کوانچی متحد میشه تا کونگلا رو نابود کنن. این یعنی اتحاد مرگبار مدت‌ها قبل از اینکه بازی مورتال کامبت ددلی الاینس ساخته بشه شکل گرفته. یعنی ممکنه سازنده های بازی مورتال کامبت ددلی الاینس ایده بازی رو از این سریال گرفته باشن، همچنین درست مثل بازی مورتال کامبت ددلی الاینس اونا با هم کنار نمیان و آخرش با هم میجنگن که به یه سکانس مبارزه خیلی خفن تبدیل میشه. پایان شنگ سونگ در بازی مورتال کامبت 9 یکی از بهترین پیچش های داستانی بازیه. بعد از اینکه شنگ سونگ شاوکان رو در مورتال کامبت شکست میده، روح شاوکان رو جذب میکنه و قدرت بی اندازش رو به خودش اضافه میکنه. با این قدرت جدید خودش رو آماده میکنه که بره به قلمروی زمین و لوکنگ رو شکست بده. اما قبل از اینکه بتونه بره، برایچو سراغش میاد. برایچو به شنگ سونگ میگه من میتونم بهت یاد بدم که چطور جادوی تاریک رو کنترل کنی، اما برای یه هدف خاص، استفاده ازش برای شکست دادن لوکنگ. معلوم میشه که لوکنگ به یه خدا تبدیل شده و قدرت اونو فاسد کرده و به یه ظالم تبدیلش کرده. پس شنگ سونگ با تمرین زیاد حرکتی رو یاد میگیره که به قدری مرگباره که میتونه لوکنگ رو بکشه و ازش انتقام بگیره. تو یکی از قسمت‌های مورتال کامبت کانکوست ما شاهد گذشته شنگ سونگ قبل از تبدیل شدنش به یه جادوگر هستیم. در واقع اون توسط استاد اصلی خودش به چالش کشیده میشه و در مبارزه شکست میخوره. در ادامه متوجه میشیم که شنگ سونگ در قلمروی زمین متولد شده و همچنین یه معشوقه هم داشته و در واقع قرار بوده به عنوان جنگجوی منتخب قلمروی زمین در تورنمنت مورتال کامبت شرکت کنه و اجازه شرکت در تورنمنت رو هم به دست میاره. شاوکان بعد از اینکه شنگ سونگ سعی میکنه با استفاده از یکی از تماشاچی‌ها یه حرکت پرتابی مرگبار رو دفع کنه، پتانسیل درونی شنگ سونگ رو کشف میکنه، چرا که استفاده از یکی از تماشاچی‌ها به عنوان سپر انسانی نقض قوانین تورنمنت محسوب میشده. اما شاوکان به جای تنبیه شنگ سونگ تصمیم میگیره قدرت جادوگری رو بهش نشون بده و با گرفتن روح حریفش این کار رو انجام میده. بعد از یادگیری این قدرت، شنگ سونگ به استاد سابق خودش خیانت میکنه، عشقش رو رها میکنه و به امپراتور میپیونده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی 10 تا از بهترین بازی‌های دو بعدی. سونیک. نمیشه صحبت از بازی‌های دو بعدی کرد و حرفی از سونیک به میون نیاورد. یه جوجه تیغی سریع که با سرعتش تو دل خیلیا جا باز کرد. شخصیتی که هنوز هم طرفدارای زیادی داره و حتی محصولات سینمایی هم ازش تولید میشه. شاید خاطر انگیزترین بازی این سری همون شماره اولش باشه. بازیی که گیم پلی